امشب در 24 آماده باش ارتش اسرائیل در برابر حمله احتمالی جمهوری اسلامی. 28 سفارتخانه اسرائیل در کشورهای مختلف در پی دریافت هشدارهای امنیتی تعطیل شد. اخراج 2 نظامی عالی رتبه اسرائیلی در ارتباط با حمله مرگبار به خودروی امدادرسانان. نتانیاهو با باز کردن گذرگاه‌های کمک رسانی به غزه موافقت کرد. رفع تحریم‌های اروپایی ابراروان. اتحادیه اروپا از آبان 1401 این شرکت رو به خاطر سانسور و قطع اینترنت در ایران تحریم کرده بود. و حمله پهپادی گسترده اوکراین به پایگاه هوایی روسیه. همزمان کشورهای عضو ناتو متعهد به کمک‌های بیشتر به کیف شدند. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. به گزارش وبسایت آکسیوس، اسرائیل هشدار داده اگر جمهوری اسلامی بخواد حمله مرگباری به کنسولگریش در دمشق رو با حمله مستقیم از خاک خودش تلافی کنه، با واکنش قاطع اسرائیل روبرو میشه. وبسایت آکسیوس به نقل از مقامات اسرائیلی گزارش داده اسرائیل به آمریکا گفته در صورت حملات تلافی جویانه جمهوری اسلامی درگیری فعلی رو به سطح دیگری میکشونه. رهبران جمهوری اسلامی تهدید کردند که حمله اسرائیل رو که منجر به کشته شدن حمید رضا زاهدی، یک فرمانده ارشد سپاه پاسداران شده، تلافی می‌کنند. مقامات آمریکایی و اسرائیلی به آکسیوس گفتند دولت بایدن و دولت اسرائیل از آماده شدن جمهوری اسلامی برای حمله قریب الوقوع بسیار نگرانند. در پی تهدیدات مقامات جمهوری اسلامی علیه اسرائیل 28 سفارتخانه این کشور در نقاط مختلف جهان به صورت موقت بسته شدند. این تصمیم وزارت خارجه اسرائیل با هماهنگی شین بت، سازمان اطلاعات و امنیت داخلی اسرائیل اتخاذ شده. این وزارتخانه دیروز هم با اعلام این تصمیم از سفیران و کادر دیپلماتیکش خواسته بود روز جمعه به محل کارشون نرن و برای حفظ امنیت از حضور در مراسم عمومی خودداری کنند. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی، با مساق الفک 28 سفارتخانه اسرائیل رو موقتاً تعطیل کردن مقامات اسرائیلی. نگرانی زیادی هم در داخل خاک اسرائیل هم در سراسر جهان برای مناطق دیپلماتیک این کشور وجود داره. چقدر فکر می‌کنید که این تهدیدات جدی هست و واقعاً ممکنه شاهد یک رویارویی بشیم؟ ببینید، نتیجه این تهدیدات رو باید در واقع رقابت میان 2 سناریو در داخل خود ایران بهش نگاه کرد. خروجی این کشمکش در حقیقت نتیجه موضع جمهوری اسلامی در قبال اسرائیل خواهد بود. یک سناریو معتقد هست که اسرائیل در صدد اون هست که قواعد درگیری رو در منطقه عوض بود. قواعد درگیری تا کنون نیروهای متحد یا وابسته به جمهوری اسلامی دست به حملاتی علیه اسرائیل می‌زدند، اما اکنون اسرائیل میخواد به جهان و حتی به متحدان خودش ثابت بکنه و یا اونها رو وارد یک درگیری بکنه که جمهوری اسلامی طرف دیگرش خواهد. کسانی که به این سناریو معتقدند میگن باید صبر استراتژیک رو بهش پایبند بود تا مبادا جمهوری اسلامی وارد یک درگیری بشه که زمان و مکان درگیری رو پیش از اون دشمن مشخص کرده. یک سناریوی دیگه معتقده که جمهوری اسلامی در یک شرایطی هست و از یک قدرت منطقه‌ای برخورداره و عدم پاسخگویی به اسرائیل اون رو در یک موضع شرمندگی در مقابل متحدانش قرار میده. برای خروج از این شرمندگی به هر ترتیبی که شده باید ضرباتی رو متوجه اسرائیل کرد. اینجاست که امکانات جمهوری اسلامی برای زدن چنین ضربه‌هایی قابل بحث هست. آیا اگر جمهوری اسلامی بخواد ضربه‌ای مستقیم از خاک خود به اسرائیل بزنه، کدوم گزینه رو انتخاب خواهد کرد؟ نیروی هوایی، گمان نکنم نیروی هوایی جمهوری اسلامی در شرایطی باشه که بتونه دست به چنین کاری بزنه. مسلماً بیشترین گزینه‌ای که بسیار هم بر سر اون تبلیغات شده، چه از طرف خود جمهوری اسلامی چه از مخالفین این برنامه جمهوری اسلامی و اون برنامه موشکی ایرانه. اگر ایران بخواد دست به یک اقدام موشکی بزنه در این فاصله‌ای که بخواد از غربی ترین نقطه ایران یعنی کرمانشاه یک موشک به طرف اسرائیل پرتاب کنه، این موشک حداقل 10 دقیقه تا 11 دقیقه طول میکشه تا به اسرائیل برسه. اونجاست که دیوارهای دفاعی موشکی اسرائیل بدون شک به حرکت در خواهند آمد و موشک‌ها رو حداقل اکثرش رو ساقط خواهند کرد. ساقط کردن این موشک‌ها فقط ساقط کردن اونها نخواهد بود، ساقط کردن
هیبت برنامه موشکی جمهوری اسلامی هم خواهد. موضوع فقط به گمانم توانایی فنی نیست دیگه. از میزان هشدارهایی که اسرائیلی‌ها دارن میدن و پیام‌هایی که مستقیم و غیر مستقیم از آمریکایی‌ها و دیگران دارن به تهران میرسونن، به نظر میاد که دارن به جد به تهران میگن که اگر دست از پا خطا کنه هزینه سنگینی خواهد داد. ببینید، هنگامی که روسیه به اوکراین حمله کرد، با تمام توانش در کنار اوکراین ایستاد. اکنون هم که چین تایوان رو تهدید میکنه، آمریکا با تمام توانش در کنار تایوان ایستاده. پر واضحه و مسلمه مهمترین متحد ایالات متحده آمریکا اسرائیل خواهد بود. درگیری با اسرائیل بدون شک ایالات متحده آمریکا را و همچنین بسیار از کشورهای غربی و در رأس اونها بریتانیا و آلمان رو در خط مقدم رویارویی قرار خواهد داد. به نظر من خود جمهوری اسلامی هم این مسئله را حتی اگرم بهش هشدار نداده باشند گرفته و به همین دلیل هست که پاسخ به اسرائیل داره طول میکشه. ممنونم از شما. مسعود الفک، کارشناس امور خاورمیانه از دبی. اسرائیل میگه بعد از تحقیقات درباره کشته شدن 7 امدادرسان در حمله پهپادی ارتش این کشور در غزه، 2 افسر بلندپایه رو اخراج و 3 مأمور ارشد دیگر رو توبیخ کرده. 7 امدادگری که در حملات پهپادی اسرائیل کشته شدند، اتباع بریتانیا، استرالیا و لهستان بودند. 1 کانادایی، آمریکایی و 1 فلسطینی هم از جمله کشته شدگان این حمله‌اند که از طرف سازمان غیردولتی آشپزخانه مرکزی جهانی در غزه در حال امدادرسانی بودند. در بیانیه ارتش اسرائیل آمده که حمله به خودروهای امدادرسان یک اشتباه فاحش بوده که نباید رخ میداد. بر اساس این بیانیه نیروهای اسرائیلی کیسه کمک رو با تفنگ اشتباه گرفته و 1 امدادگر رو هم به عنوان نیروی حماس نشانه کرده بودند. اما سازمان آشپزخانه مرکزی جهانی در واکنش به این بیانیه گفته تحقیقات ارتش اسرائیل درباره خود ارتش نمیتونه معتبر باشه. این سازمان خواهان تشکیل کمیسیون مستقل برای تحقیقات درباره این حمله شده. در همین حال دفتر بنیامین نتانیاهو اعلام کرده گذرگاه بیت هانون در شمال غزه رو به طور موقت باز میکنه و همینطور اجازه میده کمک‌های بیشتری از اردن از طریق گذرگاه کرم شلوم وارد غزه بشه. مقامات اسرائیلی این اقدامات رو گامی برای جلوگیری از بحران انسانی و تداوم جنگ تا رسیدن به اهداف اسرائیل توصیف کردند. تصمیم باز کردن گذرگاه در شمال غزه بعد از اون اعلام شد که بنا به گزارش‌ها جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در تماس تلفنی دیروزش خواستار آتش‌بس فوری شده بود و به نتانیاهو هشدار داده در صورت ادامه رویکرد فعلی در حمایت نظامی و سیاسی آمریکا از اسرائیل تغییر خواهد آمد. اسرائیل در حالی آخرین جمعه ماه رمضان را به پایان می‌رساند که هنوز نگرانی‌ها هم در داخل اسرائیل و هم تهدیدها از خارج اسرائیل سایه اش را بر سر اسرائیل گسترده است. در داخل اسرائیل امروز با آن که نماز جماعت در صحن مسجد الاقصی با آرامش برگزار شد و 3600 پلیسی که برای محافظت و امنیت به اورشلیم شرقی اومده بودند تقریبا بدون کار ماندند، اما میتونه اسرائیل از این بابت رضایت کاملی داشته باشه که ماه رمضان در آرامش برگزار شد و بجز چند بار نزاعهای کوچک بین ارتش اسرائیل و چند جوان فلسطینی که در صحن مسجد الاقصی رخ داد، رویدادی قابل توجهی در این رابطه اتفاق نیفتاد و فلسطینیان به درخواست حماس و جهاد اسلامی و حتی جمهوری اسلامی که از اونها خواسته بودند که در صحن مسجد الاقصی با ارتش اسرائیل وارد نزاع و درگیری بشوند به وقوع نپیوست. اما در کنار اون جنگ هم همچنان در جنوب اسرائیل به شدت ادامه داره و مرکز خان یونس امروز شاهد درگیری‌های شدیدی بین ارتش اسرائیل و گروه‌های فلسطینی بود. هنوز معلوم نیست که اسرائیل چه زمان و چگونه با مخالفت‌های جهانی و همچنین مخالفت نزدیکترین همپیمانش ایالات متحده می‌خواهد که وارد رفح بشه، آخرین مقر
حماس در جنوب نوار غزه مذاکرات هم تاکنون به بنبست رسیده. بار دیگر حماس اعلام کرد که شرایط اسرائیل را نمیپذیره و خواهان خروج کامل ارتش اسرائیل از نوار غزه، بازگشت آوارگان به شمال نوار غزه و پایان جنگ هستش. در کنار اون در شمال اسرائیل هم همچنان جنگ ادامه داره. بار دیگر امروز بارها صدای آژیر خطر در اسرائیل به صدا در اومد و اسرائیل هم در پاسخ به حملات راکتی حزب الله مواضع حزب الله را در جنوب لبنان بمباران کرد. خود حزب الله میگوید که در این بمباران ها 2 تن از افرادش کشته شده‌اند. بابک اسحاقی، اسرائیل. بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو و محمد قائد مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن اینجا در استودیو به ما پیوستند. با آقای سبتی در تل‌آویو شروع می‌کنم. آقای سبتی، اینقدر صحبت از فناوری‌های پیشرفته اسرائیل میشه، صحبت از استفاده از هوش مصنوعی میشه و بسیاری از اسرائیلی‌ها ارتش این کشور رو اخلاقی‌ترین ارتش دنیا مینامند، ولی بعد می‌بینیم که کیسه کمک‌های غذایی رو با اسلحه اشتباه می‌گیرن. چطور چنین اتفاقی میفته؟ با سلام به شما و مهمان عزیز و بینندگان. ببینید، اتفاقا در این جنگی که اتفاق افتاده از 7 اکتبر تا حالا ما به ضعف تکنولوژی اتفاقا پی میبریم. میبینیم که اون همه دوربین هایی که بود در اطراف غزه کار خودشون رو انجام ندادن، اون همه وسایل تکنولوژی که روی اون حصار بود در واقع فرو ریختن و اگر فکر انسانی بیشتر اتفاقا باشه در این موارد انگار میتونه عمل بهتری انجام بده. و اما در مورد اینجور اشتباه‌ها، متاسفانه اینجور اشتباه‌ها در همچین مناطق پرجمعیتی و پرخطری پیش میاد. شده بارها که اسرائیل، اگر حتما یادتون هست که به اون 3 گروگانی که خودشون بیرون پریده بودن و میخواستن که بهشون کمک بشه، اشتباهاً به اونها هم شلیک شد و بوده مواردی هم که به سربازان شلیک شده، اشتباهی بین 2 قسمت از سربازان مثلا شلیک شده و بعضی ها کشته شدن. متاسفانه در هر جنگی این اتفاقات میفته و باعث تأسف هست واقعا. و به خاطر همین اسرائیل اتفاقا خیلی زود تحقیق میکنه، سعی میکنه اشتباهات رو جبران کنه. حتی در کارهای عملیاتی خودش، مثلا اول جنگ اسرائیل هیچ فناوری و همینطور راهکاری برای ورود به تونل ها نداشت و الان یک راهکارهایی درست کردن که وارد تونل ها میشن که این شاید در تمام دنیا بعداً یاد گرفته خواهد شد و همه چیز رو تحقیق میکنن، همه چیز رو انتقاد میکنن و اون حقیقت رو پیدا میکنن و این هم اتفاقا خیلی بزرگی ارتش اسرائیل رو میرسونه که امروز گرفتن و زود تحقیق کردن و 2 سرهنگ و یک سرتیپ 2 و یک سرلشکر که تا حالا سابقه نداشته، اینها رو یا توبیخ کردن یا اخراج کردن و این کاری هست که در جاهای دیگه دنیا، مثلا ما حتی اون هواپیمای اوکراینی سرنشینان ایرانی در خود ایران رو بیاریم، آقای حاجی زاده هنوز سر جاش نشسته و همچین انتقاداتی نمیشه در جمهوری اسلامی از همچین وضعی. به هر حال اسرائیل سعی خودش رو میکنه، ولی متاسفانه در هر جنگی و در این جنگ که در جاهای حساس و پرجمعیت هست متاسفانه این مسائل پیش میاد. آقای قائدی، از ابتدای شروع جنگ بین اسرائیل و حماس و حتی پیش از اون در درگیری‌های قبلی اسرائیل هم همیشه حرف از این بوده که اسرائیلی‌ها مدعی هستن خیلی مراقب هستن غیر نظامیان کشته نشن، ولی در جنگی در یک منطقه بسیار پر ازدحام مثل غزه اجتناب ناپذیر هست. سازمان‌های غیر دولتی و بین‌المللی هم بعضی اوقات قربانی آتش میشن، مثل همین نمونه اخیری که دیدیم. همیشه هم حرف از این بوده که قصد و غرضی نیست، اشتباه هست، منطقه جنگی هست، کنترل نمیشه کرد، تمام تلاشمون رو میکنیم، وکلای ما پیش از حمله بررسی میکنن. ولی از یک طرف دیگه هم به نظر میرسه که امتداد این اشتباهات یا ناکارآمدی‌ها یا حتی تلفات اجتناب ناپذیر داره هزینه سیاسی زیادی متوجه اسرائیل میکنه، نه فقط از کشورهایی که به طور سنتی منتقد یا دشمن اسرائیل هستن، بلکه از بعضی از نزدیکترین متحدان این کشور، حتی اسرائیل، حتی ایالات متحده.
درود به شما و مخاطبین برنامه، همینطور درود به آقای بن سبتی. همینطور که شما میگید تصویر اسرائیل در هم عرصه بین‌المللی و هم به خصوص در بین رای دهنده های آمریکایی الان بسیار مخدوش شده. در یک نظرسنجی که هولوش 20 روز پیش انجام شد، در بین رای دهنده های دموکرات 49% با فلسطینی ها همدلی داشتند و چیزی هولوش 38% با اسرائیل همدلی داشتند. این یک تغییر بسیار عمده رو نشون میده و این همون دلیل اصلی که بایدن و تیمش نگران هستن. به نظرم یک در واقع تقسیم کاری رو انجام دادن که خانم کامالا هریس و آقای در واقع رئیس اکثریت مجلس، اسمشون رو فراموش کردم، میش مکانل میفهمید؟ نه، دموکرات ها. ایشون در حالی یک سخنرانی تندی هم 2 هفته پیش داشت و گفتش که رفتار اسرائیل بالاخره چاک شومر رو میگم، بله، رفتار اسرائیل پیامدهایی خواهد داشت که ازش پرسیده شد چه پیامدهایی، ایشون اشاره‌ای نکرد. اما بعدش ما دیدیم که آمریکا در شورای امنیت رأی ممتنع داد به اون قطعنامه‌ای که خیلی هم تند نبود و سعی کرد زبان اون را هم در واقع یه مقدار لطیف‌تر بکنه. به نظرم این وضعیتی که از توی تغییر تصویر اسرائیل بسیار مهمه. اما 2 موضوع دیگه هست. یک موضوع بحث سپر دیپلماتیکی که آمریکا برای اسرائیل نگه داشته. من فکر نمی‌کنم اون سپر بیفته و در قطعنامه‌های آینده شورای امنیت ما مثلا حتی خواستار یک آتش‌بس کامل بشن. من فکر می‌کنم که آمریکا اون سپر رو حفظ خواهد کرد. 2 بحث کمک‌های آمریکا به اسرائیل. برای اولین بار آقای توماس فریدمن در سال 2023 یک مقاله‌ای در نیویورک تایمز نوشت و گفتش که باید تابوی این قضیه شکسته بشه، تابوی این که کمک‌های آمریکا به اسرائیل مشروط بشه یا قطع بشه. این کمک‌ها سالیانه یه چیزی هولوش 3 میلیارد و 800 میلیون دلار، از بعد از جنگ جهانی دوم به بعد چیزی هولوش 260 میلیارد دلار بوده و خب الان بسته کمکی که داره آمریکا تدوین میکنه 14 میلیارد دلاره. صحبت از این هست و این تابو از اون زمان که توماس فریدمن نوشت یک مقدار شکسته شد. الان صحبت‌های بیشتری میشنویم. یعنی آقای سناتور دموکرات آقای کونز گفتش که امروز که من اینو در نظر میگیرم که اگر که اسرائیل به رفح حمله بکنه یا اتفاقی مشابه این اتفاقی که برای امدادگران افتاد، این کمک‌ها رو ما شرطی بکنیم، گرچه که من اون رو هم غیر ممکن میدونم. اگر که بخواید میتونم در مورد جزئیات این که چرا آمریکا این کمک‌ها رو قطع نمیکنه بیشتر صحبت کنم. کوتاه اگر بفرمایید ممنون میشم. چند دلیل داره. یک دلیل این که بخش بسیاری از این کمک‌ها از طریق کنگره انجام میشه و بسیاری از نمایندگان کنگره، حالا با استثنایی مثل برنی سندرز و ایلهان عمر رو نمیدونم رشید طیب و اینها کاری نداریم، یا الکساندری اوکازیو کورتز، اما بیشتر نمایندگان در هر 2 مجلس، هم سنا هم مجلس نمایندگان، اینها از کمک‌های استفاده میکنن که گروه‌های نفوذی در اختیار اینا قرار میدن در طول کارزارهای انتخاباتیشون و این کارزارها معمولا خیلی گرونه. برای سناتورها یه چیزی هولوش 28 میلیون دلار هر کارزاری هزینه برمی‌داره، برای نمایندگان مجلس چیزی هولوش 2.5 میلیون دلار. بنابراین از کمک‌هایی استفاده می‌کنن که گروه‌های ذی‌نفوذ میدن. این گروه‌های ذی‌نفوذ شامل آیپک هم میشه که اینجا مدافع منافع اسرائیل. مضاف بر این که اسرائیل متعهده که بخش عمده این کمک‌ها رو بیاد از خود آمریکا دوباره خریدهای نظامی تسلیحاتی انجام بده. این شرکت‌های نظامی و تسلیحاتی سازنده سلاح بنابراین در این قضیه ذی‌نفع هستن. اونها هم گروه‌های ذی‌نفوذ و لابی‌های بسیار قدرتمندی دارن که به یک شکل خاصی هم عمل میکنه، چون کارخونه‌هاشون در تمام حوزه‌های انتخاباتی در واقع برپا شده. در تمام حوزه‌های انتخاباتی اینها میتونن در واقع اعمال نفوذ کنن. اونم یک دلیل. و اینکه افراد پرنفوذی که طرفدار سیاست‌های اسرائیل هستن، مثلا در گذشته کسی مثل شلدون ادلسون که فوت کرد، ایشون هم مدافع سیاست‌های اسرائیل و این کمک‌هاست. مجموعه اینا باعث میشه که این کمک‌ها احتمال قطعش بسیار ضعیف باشه، چون برای نمایندگان و حتی برای رئیس جمهور بسیار هزینه‌زاست. البته که من این رو هم اضافه کنم، در آمریکا بیش از 200,000 گروه نفوذ وجود داره. همه گروه‌ها، هر کسی، مدافعین فلسطین، مدافعین هر کشوری میتونن گروه نفوذ و لابی درست کنن، رجیستر کنن این رو و به نمایندگانی که میخوان کمک کنن. محدود به فقط اسرائیل این قضیه نمیشه. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن و متاسفانه ارتباط اون با آقای بن سبتی هم قطع شد. از ایشون هم تشکر می‌کنم. متشکرم. شرکت گوگل با ارسال پیامی به کاربران گوشی‌های مجهز به سیستم عامل اندروید هشدار داده پیام‌رسان بله از اطلاعات موجود در تلفن همراه اونها جاسوسی میکنه. این هشدار از سوی سپر ایمنی گوگل صادر شده که وظیفه بررسی امنیت برنامه‌ها و حفاظت از داده‌های کاربران رو داره.
گوگل در متنی هشدارآمیز در 2 نوبت از کاربران سیستم عامل اندرویدی خواسته تا پیامرسان حکومتی بله رو حذف کنند. گوگل در متن هشدارش نوشته پیامرسان بله در تلاش تا از اطلاعات شخصی افراد مثل پیامک‌ها، تصاویر، فایل‌های صوتی یا تاریخچه تماس کاربران جاسوسی کنه. بانک ملی مالک پیامرسان بله تا این لحظه به هشدار گوگل واکنشی نشون نداده. در سالهای گذشته ادغام برخی فرآیندهای مالی مثل دریافت ارز مسافرتی در این پیامرسان موجب شد تا خیلی از ایرانی‌ها به نصب و استفاده از این پیامرسان مجبور بشن. در آبان 1401 هم گوگل از جاسوسی پیامرسان دیگری به نام روبیکا از اطلاعات شهروندان ایرانی خبر داده بود و خواستار حذف روبیکا از روی تلفن‌های همراه شد. سحر تحویلی پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم با ماست. خانم تحویلی، آیا این اطلاعاتی رو که برنامه بله و برنامه دیگری که هشدار داده میشه که دارن جاسوسی میکنن، اطلاعاتی که برمیدارن رو به کاربران اطلاع میدن که مثلا ما پیشینه تماس‌های تلفنی شما رو داریم رصد میکنیم یا بدون اطلاع اونها هست؟ دو قسمت هست. اول وقتی که شما هر اپلیکیشن رو نصب میکنین از شما دسترسی میخواد برای اینکه مثلا به دوربین یا به میکروفون یا لوکیشنتون دسترسی داشته باشه یا به اطلاعاتی که حالا سیو کردید مثلا مثل شماره تلفن هایی که ذخیره کردید. این ممکن هستش که در وهله اول پرسیده شده باشه، ولی در قسمت دوم دیگه گفته نشده که اینها قرار هستش که حالا برای اهداف دیگه ای استفاده بشه. چیزی که من در قسمت دیسکریپشن توضیحات این اپلیکیشن دیدم این بود که به صراحت گفته بود که حتی اگر شما این اپلیکیشن رو پاک بکنین و دوباره نصب بکنین، دیتای شما در فضای کلاود، چیزی که به فارسی ابری سازی ترجمه شده، بخوام خیلی ساده بگم یعنی یک جای حالا در اینترنت، نه که در سرورهای فیزیکی، اون دیتا سیو شده، ذخیره شده و هر موقع که شما دوباره اون اپلیکیشن رو نصب بکنین اطلاعاتتون سر جاشه. یک نکته که خیلی مهم هست، اولا اسم این اپلیکیشن پیامرسان بانکی بله هست، یعنی اینکه چند محور رو، چند هدف رو در آن واحد میتونه کاور بکنه. یکی اینکه به عنوان یک پیام رسان استفاده میشه، خب اونجا برای از شما دسترسی به میکروفون، کامera، اینا همه رو خب واضح هستش که میخواد مثل بقیه پیام رسان ها. قسمت دوم وقتی که شما میتونید ارز بخرین از طریق این اپلیکیشن، اطلاعات بانکی شما رو میخواد، شماره ملی شما رو میخواد. ممکن هست برای احراز هویت از احراز هویت‌های چند مرحله‌ای که اثر انگشت میخواد استفاده بکنه و چون این دو تا فانکشن اصلی این هست، در واقع به شکل از قبل یک گپ امنیتی باز شده. ببینید هیچ کدوم از شرکت‌های بزرگ فناوری اطلاعات نمیان در قالب یک اپلیکیشن چند کار رو انجام بدن. معمولا هر کدوم از اینها اپلیکیشن خاص خودش رو میخواد. شما اگر خدمات بانکی دارین استفاده میکنین، باید از اپلیکیشن بانکتون استفاده کنید، نه اینکه یک پیام رسان که شما میتونین باهاش چت تصویری هم داشته باشین به حساب بانکی شما هم دسترسی داشته باشه. و حالا که متاسفانه گوگل پلی پروتکت که یک سرویس امنیتی هستش که گوگل ارائه میده برای کسایی که از سیستم اندروید استفاده میکنن، این نرم افزار رو، این اپلیکیشن رو به عنوان یک اپلیکیشن جاسوسی و اینکه دیتای افراد به سرور دیگه‌ای غیر از جایی که قرار هست فرستاده میشه تشخیص داده. حتی در مواردی هم به گمانم که برنامه این چنینی هشدار اولیه رو میدن، بررسی این که واقعا چه استفاده ای از این داده ها میشه و در کجا نگهداری میشه خیلی پیچیده است. اینطور نیست، مخصوصا موقعی که در قلمروهایی هستن که ضوابط کمتری دارن. مثلا اگر در اتحادیه اروپا باشه میدونیم که یک محدودیت‌های وجود داره، نظارت‌های وجود داره، ولی در بسیاری از قلمروهای جهان از جمله در جمهوری اسلامی چنین نظارت‌هایی نیست. درسته. و اینکه به هر حال وظیفه گوگل پلی پروتکت و اینکه گوگل حالا شرکت‌های بزرگ فناوری اطلاعات این هستش که به هر حال به شکل مداوم چک بکنن هر چیزی که در گوگل پلی قرار میگیره، هر چیزی که در پلتفرم گوگل و اندروید قرار میگیره، آیا پروتکل‌های امنیتی رو طی کرده یا نه، آیا دسترسی که از این اپلیکیشن از شما به عنوان کاربر نهایی میخواد تطابق داره با وظیفه اصلی که اون اپلیکیشن داره. و یک قسمت هم میاد چک میکنه که مثلا وقتی که شما از موبایلتون استفاده نمی‌کنید یا از این اپلیکیشن دارین استفاده نمی‌کنید، آیا هنوز میکروفون یا دوربین موبایل شما روشن هست یا نه. این رو میتونه ببینه که این اپلیکیشن همچنان مثلا لوکیشن رو آن نگه داشته در حالی که شما از این اپلیکیشن دارین استفاده نمی‌کنید. و همه اینها رو کنار هم قرار میدن و اینها به هر حال یک سری الگو دارن شرکت‌های بزرگ فناوری اطلاعات از نرم افزارهایی که برای جاسوسی طراحی شدن. قرار دادن همه اینها در کنار هم اینها رو به این نتیجه میرسونه که به هر
حال این اپلیکیشن و اپلیکیشن های مشابهی که در ایران متاسفانه هست از چیزی که براش تعریف شده کار دیگه‌ای داره انجام میده که خب به هر حال وقتی در ایران صحبت می‌کنیم در وهله اول جاسوسی از شهروندان هست متاسفانه. ممنونم از شما. سحر تحویلی، پژوهشگر در حوزه فناوری اطلاعات و هوش مصنوعی از استکهلم سوئد با ما. نام شرکت ابراروان از فهرست تحریم‌های حقوق بشری اتحادیه اروپا حذف شد. این شرکت آبان سال 1401 به دلیل نقش داشتن در توسعه اینترنت ملی و قطع و سانسور اینترنت از سوی اتحادیه اروپا به عنوان ناقض حقوق بشر تحریم شده بود. بر اساس مصوبه شورای اتحادیه اروپا، تصمیم خارج کردن ابراروان از فهرست تحریم‌های اتحادیه اروپا از زمان تصویب لازم الاجرا خواهد بود. شرکت ابراروان بعد از تحریم به دیوان دادگستری اروپا شکایت کرده بود. گروه هکری انانیمس پیشتر اسنادی رو از سرور ایمیل‌های کمیته فیلترینگ جمهوری اسلامی افشا کرده بود که نشون می‌دادند شرکت ابراروان با دستور این کمیته سایت‌های مختلفی رو مسدود کرده. ابراروان 49% از بازار فضای ابری ایران رو در اختیار داره و میزبان بسیاری از مهمترین وبسایت‌های جمهوری اسلامی از جمله دفتر ریاست جمهوری. همکارم احمد صمدی از برلین و حجت فدایی متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور با ما هستند. با همکارم احمد شروع می‌کنم. چه می‌دونیم در مورد روندی که به رفع این تحریم منجر شد؟ فردا خب در واقع موضوع اصلی تحریم شدن ابراروان همون اسنادی بود که آنانیموس ارائه کرد، اما در واقع بعد از اون هم یک گروه از روزنامه‌نگاران و یک سری از نهادهای تحقیقاتی روی این موضوع کار کردن و بر اساس اسنادی که منتشر شده بود اونها یک تحقیقات مستقل رو انجام دادن که البته این روزنامه‌نگاران که من باهاشون حتی صحبت هم کرده بودن ازشون پرسیدن که آیا این تحقیقات شما به تحریم ها منجر شده بود، که گفتن نه، معمولا تحریم هایی که اتحادیه اروپا انجام میده و روالش هم همین هست بر اساس اطلاعاتی هستش که دستگاه اطلاعاتی و امنیتی خودشون به دست میارن و بر اساس اون تصمیم میگیرن که یک شرکتی رو تحریم بکنن یا نکنن. اما به هر حال این اسناد هم در اختیار مقامات کشورهای اروپایی قرار گرفته بود که تا حدودی هم درست بوده و معتقد بودن که انطباق داره با یافته هایی که دستگاه اطلاعاتی امنیتی دارن. نکته‌ای که وجود داره اینه که خب بعد از اینکه اتحادیه اروپا تحریم کرد ابراروان رو یا آروان کلود رو، ما بعد از اون شاهد بودیم که ایالات متحده هم تحریم کرد و همچنین بریتانیا، و بر اساس فرمان اجرایی 13846 وزارت خزانه داری ایالات متحده این شرکت تحریم هست، همچنان هم تحریم هست و اوفک هم که مرکز کنترل دارایی‌های ایالات متحده هستش در وزارت خزانه داری ملزم شده که در واقع مبادلات مالی این شرکت رو هم کنترل بکنه. اما خب به هر حال ابراروان بعد از اینکه این تحریم‌ها انجام گرفت اعلام کرد که شکایت میکنه و خب شکایت خودش رو مطرح کرد. اما نکته‌ای که وجود داره اینه که به نظر میاد و اونطور که اخبار به اطلاع ما در ایران اینترنشنال رسید این بود که به هر حال یک سری از بنیادها در آلمان به ویژه ازش نام برده شده بنیاد علم و سیاست و همچنین برخی از وکلای دیگه و افراد با نفوذ لابی کردن و جمهوری اسلامی هم از سفارتخانه‌های خودش خواسته بود که یه سری اختیارات رو و همچنین امکانات در اختیار وکلا قرار بده و بتونن که این شکایت رو مطرح بکنن و به نظر میاد که به هر حال شکایتشون پذیرفته شده و امروز که نگاه کردیم روزنامه رسمی اتحادیه اروپا رو امضای خانم حاجه لهبی به عنوان وزیر خارجه بلژیک و در واقع کسی که رئیس شورای روابط خارجی اتحادیه اروپا میشه که متشکل از وزرای خارجه کشورهای اروپایی هست زیر این رأی هست و خب میدونیم که خانم حاجه لهبی هم کسی بود که در واقع با جمهوری اسلامی لابی کرد و اسدالله اسدی رو به ایران تحویل داد و شماری از زندانیان 2 تابعیتی و همچنین یک تبعه بلژیکی رو از اونها تحویل داد. اشاره کوتاهی کردی که صحبتی داشتی با کسانی که این تحقیقات رو انجام دادن، اونها چه میگن الان در مورد این رفع تحریم ها؟ واقعیتش اینه که با یکی از اونها مصاحبه کردیم که قرار هست حالا به صورت کامل این مصاحبه پخش بشه. یکی از کارکنان مؤسسه تحقیقاتی کورکتیو هست آقای ژان پیتر که خب خبرنگار تحقیقاتی مستقل هست. جملهش این بود که واقعا گفت شوکه میشه و اعلام کرد که نمیدونه که چرا اتحادیه اروپا باید این تحریم ها رو برداره، چرا که به هر حال اون چه که آقای اسمش هم ژان پیتر هست گفت اطلاعاتی که ما در اختیار داریم و تمام اسناد و مدارک نشون میده که به لحاظ فنی هیچ اشکالی رخ نداده و تمام تحقیقات درست هست. معتقد بودن که ابراروان در سانسور اینترنت دست داشته
و معتقدن که گروهی از محققان روی این کار کردن، همچنین کارشناسان فنی که روی این موضوع کار میکردن هم روی اسناد اونها صحه گذاشتن و گفتن هیچ تضادی نیست و اگر اتحادیه اروپا و حتی آلمان که به هر حال اولین کشوری بود که اعلام کرد وزیر خارجش ابر آرمان تحریم میشه، اگر چنین اتفاقی بیفته به گفته این خبرنگار آلمان و اتحادیه اروپا باید به سوالات زیادی جواب بدن و تاکید داشت که واقعا شوکه خواهد شد اگر چنین تصمیمی از اتحادیه اروپا عملی بشه. حالا باید دید که چه اتفاقاتی میفته، ضمن که همونطور که گفتم با توجه به اینکه بر اساس فرمان اجرایی 13846 وزارت خزانه‌داری آمریکا این شرکت در حال تحریم هستش، واقعا مراودات مالی ابر آرمان اگر در اتحادیه اروپا هم بخواد که کار بکنه چطور خواهد بود؟ به هر حال بسیاری از بانک‌های کشور اروپایی مجبورن که با بانک‌های ایالات متحده همکاری بکنن و اینکه آیا بتونن واقعا این اتفاق بیفته و بتونن کار بکنن، این یک سوال فنی و پیچیده هستش که باید کارشناسان در این خصوص بیان صحبت بکنن. آقای فدایی، روی زمین واقعا رفع این تحریم چه معنایی برای ابر آرمان و کاربران ایرانی میتونه داشته باشه؟ جناب فرزاد، از نظر من که رفع این تحریم واقعا هیچ معنی نداره. یعنی هر جور که من به این مسئله نگاه میکنم میبینم شفاف نیست این مسئله، یه ابهامات بسیار زیادی درش هست. شما وقتی به روند به سیر تکاملی ابر آرمان از ابتدا تا به کنون نگاه میکنید، از مؤسس ابر آرمان، از بانک پاسارگاد که سرمایه گذارش بوده، از نحوه سرمایه گذاری، از افرادی مثل مصطفی نقیب‌پور که خودش در اون زمان مدیر عامل فناپ بود و بعد اومد به عنوان شخص حقیقی اینجا رو تأسیس کرد، افراد دیگه با این کار میکردن، از صافکلات که فرهاد دیانت در اساسنامه‌اش به عنوان مترجم هست، کسی که الان در آلمان نماینده فولاد مبارکه هست، اومده مترجم شرکت صافکلات شده و حالا با همه این چیزها و با تناقضایی که ابر آرمان داره، ابر آرمان در بیانیه اعلام کرد که اینترنت ملی خط قرمز ماست، در صورتی که خودش یکی از شرکت‌هایی بود که شرکت کرد در سمینار و مراسم رونمایی از فاز دوم اینترنت ملی و این تناقض است. حالا من چه معنی میتونم برای این رفع تحریم پیدا بکنم؟ و معنی اون برای ما اینه، برای مردم اینه که از این به بعد این مسئله بازدارندگی تحریم ها حداقل در مورد شرکت های زیرساخت از بین میره و اگر وکلای ابر آرمان بتونن با پشتیبانی مالی که الان جمهوری اسلامی هم داره از وکلاش میکنه، اگر بتونن در آمریکا با استناد به حکمی که اتحادیه اروپا، البته دادگاه عالی اتحادیه اروپا این حکم نداده، کورت آف جاستیس داده، به اصطلاح دادگاه عدالت اروپا این حکم داده، اگه بتونن با استناد به این حکم رو اونجا هم ملغا کنن، دیگه هیچ بازدارندگی برای شرکت ها نخواهد داشت که در آینده مشابه کاری که ابر آرمان کرد رو نکنن. ولی آقای فدایی، از یک طرف هم ممکنه شرکتی مثل ابر آرمان و شرکت دیگری که در یک قلمروی مثل جمهوری اسلامی فعالیت میکنن بگن که بالاخره ما در داخل این محدوده قضایی هستیم و مجبور هستیم بر اساس قوانین اون کشور فعالیت بکنیم، کما که همین الان هم شرکت‌های آمریکایی که در بعضی از کشورهای استبدادی از جمله در چین فعالیت میکنن مجبور هستن قوانین محلی رو اجرا کنن. جناب فرهزاد، در تفاهم‌نامه‌ای که بین شرکت ابر آرمان و جمهوری اسلامی بسته شده، ماده 4 بند اول اون قرارداد به صراحت داره میگه که امکان شنود قانونی کلیه تجهیزات و ارتباطات در صورت نیاز، قطع دسترسی به اینترنت و تغییر در ارائه سیستم‌ها به محض ارائه دستور از طرف مقامات قضایی و دسترسی کامل مقامات قضایی به اطلاعات. خب چه شرکتی تحت چه شرایطی شما باید برید زیر بار یه همچین تفاهم‌نامه خفت‌باری؟ شما مسئولیت دینه که از اطلاعات و امنیت مردم حفاظت کنی، نه اینکه قراردادی با دولت ببندی به خاطر اینکه می‌خوای 1500 میلیارد تومان وام بگیری و بعد 500 میلیارد تومان در یک مرحله تزریق بشه به شرکت و صدها میلیارد تومان در مراحل بعدی تزریق شه، هر گونه قراردادی رو بریزید. خب این یه نوع خیانت به نظر من به کاربرانی هست که دارن از این سیستم استفاده میکنن. برای همین نمیتونیم بگیم صرف این که قانون داره به من میگه تو باید این کار رو بکنی، من موجه هم هستم که این کار رو بکنم. ممنونم از هر دوی شما. احمد صمدی همکارم از برلین و حجت فدایی متخصص امنیت اینترنت و شبکه از ونکوور.
CNN میگه اوکراین در یک حمله پهپادی گسترده به یک پایگاه هوایی در منطقه رستوف روسیه شماری از نیروهای روسی رو کشته و تعدادی جنگنده رو نابود کرده. یک منبع امنیتی به CNN تایید کرده که این عملیات برای کاهش توان نظامی روسیه انجام شده. بنابراین گزارش از پایگاه رستوف برای پرواز هواپیماهایی که با بمب‌های هوشمند به مواضع و شهرهای مرزی اوکراین حمله می‌کنند استفاده می‌شده. حدود 20 سرباز روسی در این حمله کشته و زخمی شدند. وزارت دفاع روسیه میگه در یک شبانه روز گذشته چند منطقه دیگه هم هدف حمله پهپادی قرار گرفته و دست کم 53 پهپاد پیش از اصابت به هدف منهدم شدند. این در حالیه که در آستانه 75 سالگی این پیمان نظامی وزرای خارجه کشورهای عضو متحد شدند نقش بیشتری در هماهنگی کمک‌های نظامی به اوکراین برای مقابله با روسیه ایفا کنند. وزیر خارجه اوکراین هم از متحدان ناتو خواسته سامانه‌های تازه دفاع هوایی رو در اختیار کیف قرار بدن. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در دیدار با وزیر خارجه اوکراین در بروکسل اعلام کرد اوکراین در نهایت عضو ناتو خواهد شد. اوکراین عضو ناتو خواهد شد. هدف ما در اینجا کمک به ساختن یک پل برای رسیدن به این عضویت و ایجاد یک مسیر شفاف برای پیشرفت اوکراین است. ما در 2 روز گذشته در بروکسل کارهای زیادی در این زمینه انجام دادیم. کارهای بیشتری هم از حالا تا زمان اجلاس انجام می شود. اما من فکر می کنم در این اجلاس حمایت قوی از روابط آتی اوکراین با ناتو را شاهد خواهیم بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا و فرشته پزشک کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ما هستند. با آرش علایی صحبت می‌کنم. صحبت بلینکن در مورد عضویت اوکراین در ناتو با واکنش زیادی روبرو شده. آرش درست همینطور در کشور روسیه دیمیتری پسکوف سخنگوی کرملین گفته است که الان دیگه روسیه به طور مستقیم با ناتو درگیر جنگ فیزیکی خواهد بود و مدودف هم نخست وزیر و رئیس جمهور سابق روسیه و دوست بسیار صمیمی آقای پوتین هم گفته است که برای دستگیر کردن یا دزدیدن یا گروگان گرفتن سربازان ناتو در اوکراین 2 برابر اون چیزی که قبلی که به قول داده بودند جایزه خواهد داد آقای مدودف اگر سربازان روسی یا حالا اون چیزی که ایشون مردم اوکراین میخوانند این سربازان ناتو رو دستگیر کنن و به روسیه تحویل بدن برای اینکه مدرک نشون بده به مردم خودش. واقعیت این است که ناتو میگوید سربازی در اوکراین ندارد. مشاورینی که برای کمک کردن به سربازان اوکراینی و برای ارتش اوکراین فعالیت میکنند همگی در خارج از خاک ناتو هستند. اما یواش یواش ما داریم میبینیم در حالی که اروپایی ها به نظر میاد تغییر موضعی 180 درجه‌ای دارن، به خصوص فرانسه که در 20 سال گذشته در سیاست خارجی، یعنی پایه اصلی سیاست خارجی فرانسه در 20 سال گذشته گفتگو کردن و بحث کردن و جدل و بگو مگو با آمریکا بوده. غیر از اینی که فرانسوی‌ها بخوان بیاین و سعی کنن سنگ بندازن تو کار آمریکایی‌ها جلوی سیاستشون بگیرن، کار دیگه انجام نداده بودن. و الان مکرون میگوید میخواهد سرباز بفرستد به اوکراین. یعنی فرانسه ناگهان یک تغییر 180 درجه‌ای داده است. بعضی از کارشناسان میگویند به خاطر مسائلی که در آفریقا اتفاق میافتد، در نیجر، در گابون، این کشورهایی که همه تقریبا به نوعی کلونی فرانسه بودن و الان روسیه یکی یکی اینها رو داره از دست فرانسه خارج میکنه، میگویند که این کشور الان حاضر شده از سرباز بفرستد به اوکراین. اما الان صحبت‌هایی که آقای بلینکن هم کرد، مخصوصا در 75 سالگی ناتو در بروکسل، برخی از کشورهای خود عضو ناتو رو هم تقریبا نگران و ناراحت کرده و سوالهای زیادی الان در این مورد در جریان است. چگونه اوکراینی که در حال جنگ هست با روسیه رو میشه وارد ناتو کرد؟ آرش، این طرح مایک جانسون برای حمایت از اوکراین چه تفاوت‌هایی با طرح کاخ سفید داره؟ تفاوتاش بسیار زیاد است. ما اون بسته کمک‌های دفاعی که کاخ سفید تا حالا دیدیم پیشنهاد داده بود، اونهایی هم که قبلا تصویب شده بود در واقع به صورت کمک‌های بلاعوض بود. درست است که بخشایی از این کمک‌ها قرار است اوکراین بگیرد، دوباره از شرکت‌های آمریکایی خرید کند یا مستشاران آمریکایی استخدام می‌کنند. اما الان جمهوری‌خواهان به خصوص آقای ترامپ کاملا مخالف فرستادن هر گونه کمک نظامی به اوکراین هستند و میگن کمک نظامی در حالی که
آمریکا در حال تهاجم در واقع یک سری مهاجرین نیست که تا حالا تعدادشون اصلا در رکورد دارد میزنن. هر ماه جمهوری خواهان میگویند این بودجه باید اونجا خرج شود. الان طرح آقای مایک جانسون اون چیزی که میگوید در سر دارد، قرار است هفته دیگر بیاورد به مجلس و راجبش تازه گفتگو بکنن. اما طرح ایشون میگوید دیگه کمک نظامی در کار نخواهد بود. یک سری در واقع به صورت ارز روسیه در جاهای مختلف در بانک‌های مختلف دنیا پول دارد. این ارزها، این پول‌هایی که روسیه دارد بلوکه شده است. آقای مایک جانسون میگوید یک طرحی رو می‌خواهد بیاورد که پول‌های روسیه رو مصادره کنن بدهن به اوکراین. یعنی به جای اینکه دیگر پول آمریکایی‌ها رو بدن یا پول اروپایی‌ها رو، پول‌های روسیه رو در واقع مصادره کنن بفرستن به اوکراین. و بخش دیگری رو هم که آقای مایک جانسون میگوید در این طرح خواهد بود به صورت وام به اوکراین فرستاده بشود و نه دیگر کمک بلاعوض. خانم پزشک، شاید در ابتدای شروع جنگ روسیه و اوکراین تصور این که اوکراین به داخل روسیه حمله بکنه خیلی عجیب و بعید و غریب به نظر می رسید، ولی الان می بینیم که آرام آرام این هم داره تبدیل به یک نرم میشه. از این نقطه نظر چقدر به نظرتون برای غربی ها دستاوردی است که اون قدرت روسیه رو دارن به چالش میکشن؟ نمیدونم چقدر دستاورد باشه و اینکه خب خطر بالاتر رفتن تنش‌ها و اینکه این جنگ سرریز بشه و بزرگتر از اون چیزی بشه که انتظارش میرفت هست. واکنش روسیه زمانی که قرار باشه این حملات ادامه داشته باشه به خاکش و مقصر دونستن آمریکا و اروپا به خاطر اینکه سلاح‌ها رو عمدتاً این کشورها هستن که در اختیار اوکراین قرار میدن نامشخصه و امکان اینکه این شرایط رو ایجاد بکنه که روسیه درگیر یک جنگ بزرگتری بشه با بقیه کشورهای مثل ناتو و تو شرایطی که آمریکا به طور مشخص اصلاً یه همچین سناریویی رو نمیخواد، یه مقدار ریسک رو بالاتر میبره. ولی در این حال هم یک روند در واقع قابل پیش بینی جنگیه که دراز مدت شده و به یک شرایط در عین ناپایداری پایدار رسیده که هنوز هیچ کدوم از طرفین نتونستن به اون یکی غلبه بکنن. در آغاز تابستون انتظار میره که روسیه بخواد حملات جدی‌تری رو دوباره شروع بکنه. اونجاست که باید دید که خب آیا این حملات به داخل خاک روسیه از طرف اوکراین ادامه پیدا میکنه یا اینکه نه روسیه میتونه اون پیشرفت‌هایی که میخواد رو به دست بیاره و جلوتر بره. ولی من به نظرم خیلی برای غربی که داره سعی میکنه این جنگ رو کنترل بکنه و روسیه رو ضعیف بکنه خوشایند ممکن نباشه، چون هزینه ها رو بالاتر میبره. چقدر به نظرتون میتونه این وضعیت یک بین زمین و هوا ادامه پیدا بکنه بین غرب و روسیه؟ الان وارد سال سوم داریم میشیم. نمیدونم تا کی طول بکشه، ولی به هر حال شرایط جهانی نه فقط حالا جنگ روسیه خیلی متلاطم و بسیار شکننده هست. ما جنگ‌های زیادی رو می‌بینیم که قبلا توی یه قالب فریز شده قرار داشتن و الان دوباره از کنترل خارج شدن و دارن ادامه پیدا میکنن. خاورمیانه الان روسیه و اوکراین و میگم در اوایل تابستون اگر قرار باشه که روسیه پیشروی بکنه در حمله‌ای که میخواد داشته باشه و به نظر میاد که ممکنه سلاح به اندازه کافی در اختیار اوکراین نرسه تا اون موقع که بتونن دفاع بکنن، باید دید که اون موقع غرب چه تصمیمی میگیره که اگر روسیه بتونه پیشروی بکنه چه کار خواهد کرد. ولی این زمین و هوا فکر نمی‌کنم در نهایت در دراز مدت ممکنه در میان مدت ادامه داشته باشه، ولی تبعاتش به هر حال نشون خواهد داد خودش رو. یا باید با یه تفاهم و توافق و دیپلماسی بشه حل و فصل کرد که بعید به نظر میرسه، چون نه راهکارها و نه چه از نظر نهادها دیگه اون نهادها خیلی وجود ندارن، نه رهبرانی داریم که اون خلاقیت ها و سیاست های راهبردی رو داشته باشن که بتونن بشینن با همدیگه به یک نتیجه برسن. من فکر می‌کنم در نهایت حداقل در بین کارشناسان و ناظران صحبت زیادی است که شرایط
دنیا خیلی دور از شرایط سال 1939 نیست. یعنی در تب و تاب یک جنگ بزرگتر ممکنه باشیم، مگر اینکه اتفاق خارق‌العاده بیفته و بتونن این جنگ هایی که الان در جریانه رو کنترل بکنن و یه سری نهادهایی که بشه با هم حل و فصل کرد مشکلات رو باز دوباره راه اندازی بکنن. ممنونم از هر دوی شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن و همکارم آرش علایی از کنگره. زمین لرزه‌ای به قدرت 4.8 پیش از ظهر جمعه کلانشهر نیویورک و مناطق اطرافش رو لرزوند. سازمان زمینشناسی آمریکا مرکز این زمین لرزه رو در 45 مایلی نیویورک در ایالت نیوجرسی اعلام کرده. شهردار نیویورک اعلام کرده که این زلزله خسارات چندانی به بار نیاورده و به کسی هم آسیبی نرسیده. زمین لرزه در حالی اتفاق افتاده که همزمان نشستی در شورای امنیت سازمان ملل در جریان بود. شدت زمین لرزه باعث شد تا جانتی سوریپتو رئیس سازمان نجات کودکان برای لحظاتی سخنرانیش رو قطع کنه و یکی از حاضران بپرسه آیا زلزله داره میاد. همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ماست. شاید از نظر اندازه و بزرگی مثلا قابل مقایسه نباشه مریم با زلزله که همین اخیراً در تایوان آمد، اما بالاخره نیویورک شهری است پر از برج‌های بزرگ، میزبان سازمان ملل متحد و کمتر آشناس با لرزه های این چنینی. چه واکنشی دیدی اونجا در سطح شهر؟ دقیقا همینطوره فرداد، قابل مقایسه نیست، اما این بزرگترین زلزله در یک قرن گذشته در شرق آمریکا بود. ساعت تقریبا 10:23 صبح بود که میلیون ها شهروند نیویورک، نیوجرسی، کنریکت و باستن این زلزله رو احساس کردن. من هم در همون ساعت اینجا در استودیو بودم و داشتم برای یک برنامه دیگه برای یک گزارش آماده می شدم که کل ساختمون به لرزه در اومد و وسایل استودیو جابجا شدن. کمتر از 30 ثانیه طول کشید می‌خواستیم ساختمون رو ترک کنیم که آلارم‌های تلفن به صدا در اومدن و از این زلزله 4.8 ریشتری به شهروندان اطلاع دادن و در این پیام این آلارم گفته شده بود که میتونیم داخل بمونیم. برای نیویورک که یک شهر بسیار متراکم از لحاظ جمعیت و پر شده از ساختمان‌های آسمان خراش، وضعیت ترسناکی بود و مردم هم به چنین شرایط اضطراری میشه گفت که عادت ندارن و به همین دلیل آشفتگی زیادی رو به دنبال داشته. خیلی از پروازها لغو شدن یا هم به تعویق افتادن و متروها هم برای مدتی از کار افتادن، اما حالا به نظر میرسه که همه چی به حالت عادی برگشته. در شورای امنیت هم همونطور که تو گفتی یک جلسه در مورد حفاظت از امدادگران و وضعیت بشری در غزه در جریان بود که این زمین لرزه رو دوربین‌های سازمان ملل ثبت کردن که همون موقع یک سخنرانی در مورد وضعیت در غزه در مورد کودکان در جریان بود که اتفاقا سفیر دائم فلسطین از این فرصت استفاده کرد و به کسی که کنارش نشسته بود گفته بود که سخنرانی تو باعث شد که زمین به لرزه در بیاد. اما در کل باید بگم که کتی هوکل فرماندار نیویورک در یک کنفرانس خبری گفت که تیمش در حال بررسی و ارزیابی خسارات احتمالی از این زمین لرزه هستند و اریک آدامز هم در یک کنفرانس خبری جداگانه گفت که پس لرزه ها امکان داره که در طول روز اتفاق بیفته، اما شهروندان میتونن به روال عادی روزمره خودشون ادامه بدن. آتش نشانی نیویورک هم اعلام کرده که حالا که تا این لحظه از خسارات احتمالی هیچ گزارشی رو دریافت نکرده. رئیس مدارس نیویورک هم گفته که مدارس این زمین لرزه رو احساس کردن، اما همه چی نرمال هستش و والدین نیاز نیست که بچه‌هاشون رو زودتر از مدرسه بردارن. کاخ سفید هم یک بیانیه صادر کرده و گفته که رئیس جمهور بایدن و دولتش با مقامات محلی و فدرال در ارتباط هستند و در صورت نیاز به هر گونه حمایت فدرال میتونن کمک بکنن. چاک شومر سناتور دموکرات از ایالت نیویورک هم گفته که وضعیت رو از
از نزدیک دنبال میکنه و در صورت هر گونه نیاز به کمک فدرال او هماهنگی ها رو انجام خواهد داد. به هر حال این وضعیت ترسناکی بود به خاطر اینکه خیلی از ساختمان های نیویورک بعد از سال 2000 ساخته شدند و اون مقاومت در مقابل زلزله رو ندارن و اگر یک زلزله بزرگتر رخ بده این میتونه مرگبار باشه برای نیویورک که البته امیدوارم هیچ وقت این اتفاق نیفته. ممنونم از همکارم مریم رحمتی از نیویورک. جو بایدن رئیس جمهوری ایالات متحده امروز به بالتیمور رفته تا از محل ریزش پل فرانسیس اسکات کی بازدید کنه و با خانواده 6 کارگر ساختمانی که جانشون رو در این حادثه از دست دادن دیدار کنه. حضور بایدن در بالتیمور بیش از هر چیز برای یک جدول زمانی بازگشایی این بندر بزرگ به حیاتی آمریکاست. او که در محلی نزدیک به پل تخریب شده سخن گفت، وعده داد که دولت فدرال 60 میلیون دلار کمک برای بازسازی پل در اختیار دولت محلی قرار بده. پنجشنبه مقامات ارتش ایالات متحده گفتند که قصد دارند تا پایان ماه می بندر بالتیمور رو به طور کامل بازگشایی کنند. جدا کردن و انتقال قطعات بزرگ پل به دلیل عظمت و وزن بسیار بالای اونها به عهده ارتش آمریکا گذاشته شده. در همین حال یک کمیته فرعی مجلس نمایندگان ایالات متحده بررسی و استماع در مورد ایمنی در بنادر ایالات متحده رو شروع میکنه. 28 مارس کشتی حمل کانتینر دالی به دلیل نقص فنی در سیستم برق با یک پایه از پل فرانسیس اسکات کی در بالتیمور برخورد کرد که در اثر سقوط پل 6 نفر کشته شدند. وستمور فرماندار ایالت مریلند میگه شرایط دشواره و برای بررسی وضعیت زیرآب از امکانات متفاوتی استفاده میشه. دیروز ما یک تحلیل اسکن سه‌بعدی از کف رودخانه را به شما نشان دادیم. اکنون غواصان از این تصاویر برای حرکت دادن لاشه پل استفاده می‌کنند. همانطوری که دیدید آب آنقدر کدر است که غواصان نمی‌توانند بیشتر از 1 متر را ببینند. به یاد داشته باشید ریزش پل آنقدر شدید بوده که فلزهای آن در هم پیچیده که کار را سخت و فوق‌العاده می‌کند. بنابراین هر غواصی که به داخل آب می‌رود با اپراتوری همراه شده که از ترکیبی از تفسیر تصاویر و نقشه‌ها و تصویرهای سه‌بعدی استفاده می‌کنند تا بتواند شریک خود را در تمام عملیات نجات راهنمایی کند. امید معماریان روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت با ماست. خیلی تصویر تکان دهنده‌ای بود. حتما دیدید شما هم موقعی که این پل فرو ریخت. چقدر به نظرتون مهم هست نقشی که دولت فدرال بازی میتونه بکنه و الان داره میکنه در احیا و بازسازی این پل؟ همونطور که شما گفتین تصویر بسیار وحشتناکی بود. الان متوجه میشیم که چقدر پیچیدگی هم داره. الان حرفای فرماندار ایالت مریلند نشون داد که عملیات پاکسازی این تنگه و برداشتن این قراضه های این پل چقدر هزینه‌زا هست، چقدر پیچیده هست و به هر حال دشوار هست برای این ایالت که بتونه که سریع برگرده به حالت عادی. و کمک دولت فدرال بسیار مهم هست. همه چشمان امروز با آقای بایدن بود در خصوص این که خودشون قبلا گفته بودن که همه هزینه‌های بازسازی این پل رو پرداخت خواهند کرد و به هر حال هزاران نفر از این پل عبور می‌کردن. صرف‌نظر رو که از بنادر بسیار بزرگ آمریکا هست با بندر بالتیمور و بیشتر از 30,000 نفر به طور مستقیم از اونجا ارتزاق می‌کنن و همین الان بحث سر این هستش که چقدر این اختلال باعث شده که سیستم چرخه عرض و تقاضا به هر حال مختل بشه و بنابراین کمک آقای بایدن نه تنها فقط برای ایالت مریلند هست، برای شهر بالتیمور هست و هزاران نفری که به طور مستقیم در واقع درگیر این حادثه هستن، بلکه به خاطر یعنی در اون اشل بزرگتر برمیگرده به اینکه این کمک میتونه که به اقتصاد آمریکا کمک کنه و از اینکه بخواد یک اختلال ایجاد بشه، وقفه ایجاد بشه جلوگیری بکنه. نه فقط در مورد این پل که حالا حادثه غیرعادی براش اتفاق افتاده، اما در مورد زیرساخت‌ها در ایالات متحده آمریکا الان سال‌هاست که نگرانی جدی وجود داره، به خصوص در مقایسه با رقبای بین‌المللی ایالات متحده مثلا چین که همینطور داره زیرساخت‌های جدید و به روزی میسازه. خیلی ها چه در دموکرات‌ها چه در جمهوری‌خواها انتقاد میکنن که چه دولت‌های محلی چه دولت فدرال انرژی و منابع کافی نذاشتن برای بازسازی زیرساخت‌ها در این کشور.
این مسئله کاملا درستی است. همه کسانی که از چین بازدید کردن یا به هر حال رفت آمد دارن میدونن که میزان نوسازی یا بازسازی در بسیاری از ایالت‌های چین اصلا قابل مقایسه با ایالت‌های آمریکا نیست و فرسودگی زیرساخت‌های عمده مثل پل‌ها، بنادر، فرودگاه‌ها اینا اساساً برای کسانی که با آمریکا سفر میکنن براشون قابل تصور نیست که چقدر به هر حال اینا کهنه هستش، فرسوده هستش و متناسب با تصویری نیست که از ایالات متحده دارن. بنابراین شاید این حادثه که برای این پل اتفاق افتاد کمی که این کارم کرده در کنگره آمریکا در بقیه بخش دولت فدرال باعث بشه که تحقیقاتی انجام بشه در خصوص پل‌های مشابهی که وجود داره و در خصوص به هر حال اتفاقات مشابهی که میتونه بیفته و این نه تنها باعث بشه که به هر حال ضریب اطمینان برای این پل‌ها رو افزایش بدن یا اون اقداماتی که لازم هست مطمئن شن که مثلا این پل‌ها از آسیب دور هستن این کارا رو انجام بدن، بلکه موضوع بازسازی و تجهیز زیرساخت‌های اصلی آمریکا رو جدی‌تر بگیرن. در طی سال گذشته خیلی مطرح بوده که دولت فدرال در واقع یک بودجه خیلی بزرگ اختصاص بده به بازسازی زیرساخت‌های اصلی که معمولاً در کنگره آمریکا با مشکلات جدی مواجه بوده برای اینکه تصویب بشه، به خاطر اینکه به هر حال بدهی زیادی رو اضافه میکنه به کسری بودجه آمریکا. چقدر فکر میکنید که این موضوع میتونه در انتخابات ریاست جمهوری هم تاثیرگذار باشه؟ به نظر من نحوه برخورد آقای بایدن با این مسئله مهم هست. ببینید الان مثلا همین بحثی که مطرح کردن که دولت فدرال باید همه هزینه این پل رو بده، خب یه بخش یعنی باید در واقع کنگره آمریکا موافقت بکنه با این پرداخت هزینه و این آقای بایدن که از جیب خودش نمیتونه پرداخت بکنه یا از بودجه کاخ سفید و خود این مسئله پیچیده‌ای هست که چجوری میخواد انجام بشه. به نظر من از نظر سیاسی آقای بایدن تونسته که در جلوی خبرها قرار بگیره و اجازه نده که به هر حال تاثیر منفی بذاره این تبعاتی که فروریزش این پل داشته در واقع روی کمپین انتخاباتیشون در انتخابات آمریکا. بخاطر این گفتش که به صورت کامل که ما هزینه رو پرداخت می‌کنیم با توجه به اینکه ما می‌دونیم که مثلا هزینه پل 1 میلیارد دلار هستش و هزینه‌های جنبیش ممکن هستش که تا 5 میلیارد دلار در واقع بالا بره، به خاطر اینکه بسیاری از بیزنس‌ها هستن، شرکت‌ها هستن، افراد هستن که به خاطر این اتفاقی در این پل افتاده هزینه دیدن و الان این شکایت ها هستش که داره سرازیر میشه به دادگاه های مختلف در ایالات متحده در خصوص این حادثه و فقط بسیار پرهزینه خواهد بود و اینکه شرکت های بیمه یا اون شرکتی که مالک کشتی بوده کدومشون این پرداخت رو انجام بدن بحث زیادی است که به هر حال خود همین این مسئله مهمی هستش که بعد در طی ماه‌های آینده چه جوری و چه کسی اینو پرداخت خواهد کرد. ولی دولت قطعا الان این پرداخت خواهد کرد که این ایالت برگرده به روال عادی خودش. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.